رفقا سلام. تو این ویدیو قرار با هم دیگه دلایل ناک زدن موتور و اینکه اصلا ناک زدن موتور چیه و چه عاملی باعث میشه که موتور شما دچار ناک زدن و ضربه شدید بشه رو بررسی کنیم. ناک زدن موتور یک عاملی هستش که این روزها مخصوصا با بنزین بی‌کیفیتی که در کشور وجود داره بسیار شایع شده و اهمیت این موضوع به قدری هستش که برای سلامت موتور شما باید اقداماتی صورت بدید که حتما این اقدامات رو در آخر ویدیو خدمتتون عرض می‌کنم. عیب ناک زدن موتور، ببینید همونطوری که گفتم یه وقتایی صدای تق تق از داخل موتور هستش که مثل وقتی که حالت دنده مرده پدال گاز رو بیش از حد فشار میدیم و یک صدای برخورد مانند قاشق چنگالی میشنوید که برخی از اون بهش میگن صدای برخورد سوپاپ ها، برخی میگن صدای برخورد پیستون به بوش. اما در واقع این صدا مربوط به ناک هستش و باعث میشه هنگام احتراق یک ضربه به در واقع پیستون ها روی پیستون ها وارد بشه و باعث پیستون به جداری سیلندر برخورد میشه که باعث ایجاد این صدا میشه. دلیل وجود ناک معمولا به دلیل عیب‌های مکانیکی و سوخت هستش. اگر موتور ناک بزنه باعث فرسوده شدن و اتمام عمر موتور میشه. اما به طور کلی دلایل ناک زدن برخی از اونها هم مکانیکی هستش. خب برخی مواقع به دلیل لغی بیش از حد قطعات موتور زمانی که پیستون و سیلندر در جای خودشون لغ هستن باعث ایجاد صدای اضافه یا همین صدای ناک میشه. پس در واقع این مدل صدای ناک به دلیل لغی قطعات هستش که خودسوزی نیست. در برخی مواقع هم در حالت درجا زمانی که پدال گاز رو به صورت ناگهانی فشار میدید این صدا رو میشنوید. برخی مواقع هم در حالت در واقع حرکت با دنده مرده شنیده میشه که عرض کردم خدمتتون. برخی مواقع هم صدای ناک در حالت طی کردن سربالایی هستش. اینو یادتون باشه این صدا یعنی ضرر و این صدا بسیار مضر هستش و باعث معیوب شدن قسمت‌های رینگ و پیستون میشه. مهمترین دلیل به وجود اومدن این عیب اکتان پایین بنزین هستش و بنزین که در باک خودرو میریزیم عامل بسیار مهمی برای به وجود اومدن این عیب هست. اگر اکتان بنزین بالا باشه به هیچ وجه صدای ناک به وجود نمیاد، مخصوصا تو خودروهای جدیدتر که استانداردهای آلایندگی یورو 4 به بالا رو پاس میکنن، چون کمپرس بالاتری دارن و بنزین یورو 2 و با اکتان پایین باعث خسارت بیشتری برای این موتورها میشه. یه نکته‌ای که هست صدای ناک در زمان گرم بودن موتور شنیده میشه و در زمان سرد بودن این صدا بسیار کم هستش. حالا اگر خودرویی با بنزین یورو 4 یعنی خودروی ما داریم بنزین یورو 4 استفاده میکنه یا اینکه از اکتان با کیفیت استفاده میکنه باز هم همچین خودروی صدای ناک داشت یا اصلا یه خودروی سازگار با بنزین یورو 2 خودروهایی که موتور یورو 2 روی اونها هستش مثل پرادی یورو 2 این صدا رو داشت. چند تا دلیل دیگه ممکنه باشه برای ناک موتور. اگر بعد از تعمیر سرسیلندر این صدا به وجود اومده باشه یعنی کف سرسیلندر بیش از حد مجاز تراش خورده و حجم محفظی احتراق کم شده، در نهایت فشار تراکم بالا رفته و باعث ناک میشه. ضمن اینکه شما اگر صدای ناک رو شنیدی باید شمع‌ها رو بررسی کنید. اگر بین شمع‌ها دوده یا سیاه رنگ یا همون حالت کربنی باشه داخل محفظه احتراق هم یعنی پر از کربونه و کربن گرفتگی روی سرسیلندر در محفظه احتراق و کربن گرفتگی روی پیستون باعث کوچک شدن محفظه احتراق میشه که این کوچک شدن محفظه احتراق یعنی افزایش فشار و افزایش فشار در محفظه احتراق با این بنزین و بنزین بی‌کیفیت یعنی ناک زدن موتور. در این صورت باید موتور حتما کربن دادایی بشه، سرسیلندر باز بشه و در صورت نیاز پورت و پولیش درست حسابی بشه. برای تست این صدای ناک باید از یک مکمل اکتان معتبر استفاده کنیم. یک مکمل اکتان معتبر اضافه میکنیم به سوخت. اگر صدا عوض شد یعنی صدای ناک
از بین رفت، یعنی این مشکل از سوخت هستش و کیفیت سوخت باعث میشه که ناک بزنه موتور و باید از بنزین سوپر استفاده کنیم یا اکتان بوستر مرغوب و اصلی حتما استفاده کنیم. راجع به اکتان بوستر من یک ویدیوی به صورت کامل گذاشتم در کانال، لینکیشو بالا میذارم، اون رو هم توصیه میکنم ببینید. یه نکته‌ای که هسته در خودروهای دوگانه سوز که از سوخت CNG استفاده میکنن، در زمان تعویض سوخت از بنزین به گاز صدای ناک رفع میشه. این به این دلیله که عدد اکتان بنزین معمولی بین 80 تا 85 هستش و اما اکتان در واقع سوخت گاز CNG 110 هستش. اکتان 110 حتی بالاتر از اکتان بنزین سوپر همراه با مکمل اکتان هستش. یعنی ببینید اکتان CNG بالاتر از اکتان بنزین سوپر که تازه تو اون بنزین هم شما مکمل سوخت یا اکتان مرغوب استفاده کردید، از اون هم بالاتر هستش. به همین دلیل هستش که صدای ناک در روی حالت CNG از بین میره. میشه با ریمپ کردن محدوده صدای ناک موتور رو کاهش بدیم و از آسیب بیشتر به موتور جلوگیری کنیم. محدوده صدای ناک من یعنی چی؟ منظورم اینه که تو هر دور موتور و هر حالتی که صدای ناک بیشتر هستش و کم کردن آوانس جرقی اون حالت، در اون حالت حالا هر دور موتوری هستش یا هر شرایطی که هستش، فشرده شدن پدال گاز تا انتها دور موتور مشخص، اون محدوده رو میتونید با ریمر و کاهش آوانس جرقی در اون حالت ناک موتور رو کاهش داد. همینطور یکی از دلایل ناک زدن موتور گرفتگی کاتالیست هستش که این روزا زیاد شده. ببینید شاید آخرین دلیلی که همکاران ما سراغش برن همین باشه. زمانی که کاتالیست گرفته میشه دودهای خروجی به سختی خارج میشن و از طرفی هوای ورودی به موتور هم به سختی وارد میشه که باعث افزایش فشار محفظه احتراق و در نهایت ناک میشه. ناک موتور رو سنسور ناک یا سنسور ضربه تشخیص میده. زمانی که ارتعاشات داخل موتور به حدی باشه که میزان ارتعاش اون از حد استاندارد بیشتر بشه، یعنی تکانه های قطعات داخل موتور، پیستون ها، رینگ و سوپاپ ها به حدی باشه که این ارتعاش باعث ارسال سیگنال از سمت سنسور ضربه یا ناک سنسور به سمت ECU میشه. ECU این ناک رو تشخیص میده و خطای ناک موتور در پارامترها و در خطاهای دیاگ ثبت میشه. عوامل دیگه هم در ناک موتور تاثیر دارن. یه وقتایی هستش که شما موتور خودرو روغنسوزی داره، رینگ و پیستون ضعیف شده و ورود روغن به محفظه احتراق باعث اشتعال زودهنگام موتور میشه که اون هم باعث میشه در واقع قبل از جرقه شمع این جرقه صورت بگیره و یک تکانه هایی هم پیستون داشته باشه که همین هم باعث ایجاد ناک در موتور میشه. همچنین یک دلیل طبیعی دیگه هم داره که عمر موتور هستش. در برخی مواقع عمر موتور به قدری زیاد هستش که جرم داخل محفظه احتراق و کربن های داخل محفظه احتراق به حدی میشه که خودسوزی و احتراق زودهنگام صورت میگیره قبل از جرقه شمع و اون حالت هم ایجاد ناک میکنه و توسط سنسور ضربه این ناک تشخیص داده میشه. همونطور که گفتم سنسور ضربه نقش مهمی داره. من راجع به سنسور ضربه هم ویدیویی در این باره شرایط کار و نحوه کار و عملکرد سنسور ضربه در کانال گذاشتم، لینک اون رو هم این بالا میذارم و توصیه میکنم اون رو هم ببینید. ضمن اینکه ورود هوای ورودی به محفظه احتراق، اگر که هوای ورودی همراه با مقدار زیادی بخار روغن باشه، میدونید که بخار روغن در واقع محفظه آرامش مانیفولد هوا با هوا ترکیب میشه و به محفظه احتراق ارسال میشه. اگر میزان بخار روغن به حدی باشه که باعث اشتعال زودهنگام در محفظه احتراق باشه، این هم باعث ناک زدن موتور میشه. پس دقت کنید سوپاپ های PCV، سیستم تهویه کارتر، سیستمات بخارات روغن و بخارات بنزین هم به درستی کار کنن که باعث ناک زدن موتور نشه. خب حالا برای جلوگیری از ناک زدن موتور ما چه کارهایی از دستمون برمیاد؟ اولین کاری که شما میتونید کنید استفاده از بنزین با کیفیت هستش. اگر بنزین با کیفیت در دسترس دارید که عدد اکتان اون بالا هستش، حتما اون رو استفاده کنید.
دومین کار اینه که شما حتما به صورت کامل سرویس دوره‌ای خودرو رو انجام بدید. اگر خودروی شما، موتور شما روغن کم میکنه، دلیل اون رو بررسی کنید. برخی مواقع شما ممکن اصلا خودروی شما یورو 2 باشه، با بنزین سازگاری داشته باشه، ولی دچار ناک زدن بشه. این عامل به دلیل خرابی خود موتور هستش. ایراداتی که وجود داره در موتور را حتما بررسی کنید. همچنین سیستم سوخته‌سانی و جرقه خودرو هم به صورت دوره‌ای سرویس بشه. یعنی شمع‌ها اگر شمع‌ها فرسوده بشن، عیب در واقع خوردگی پلاتین، سوپاده شدن پلاتین ایجاد بشه در روی شمع‌ها، این جرقه ممکنه دیرتر یا زودتر از حد انجام بشه و همین عامل باعث ناک بشه. از طرفی سوزن‌های انژکتور رو به صورت دوره‌ای باید سرویس کنید. اگر سوزن‌های انژکتور پاشش اونها از حد استاندارد بیشتر باشه، باعث میشه این احتراق به قدری بیشتر بشه که اون پیستونی که درون محفظه احتراق هستش در اثر این شدت انفجار یک تنش و ارتعاش ایجاد کنه و به دیواره سیلندر یا بوش خودش در واقع برخورد کنه و همین عامل هم باعث ایجاد صدای ناک میشه، هم باعث خرابی پیستون در رینگ و حتی جداری سیلندر و یا بوش میشه. همچنین در موتورهایی مثل موتور تیوفال که فیلرها و در واقع تایپیت های اون هیدرولیکی هستش و در بالا و پایین اومدن سوپاپا بر حسب روغن هستش، دقت کنید روغن موتور رو در موعد مقرر در زمان درست تعویض کنید. بهترین روغن رو هم که میریزید حتما فیلتر روغن رو تعویض کنید و هر 5000 کیلومتر، توصیه من 3500 تا 5000 کیلومتر اون رو حتما تعویض کنید و از گرید مناسب خود موتور استفاده کنید. در نهایت در برخی مواقع مثلا خودروی دنا پلاس با موتور جدید استاندارد آلایندگی یورو 6 رو داره پاس میکنه. شما حتما باید با ریمر این رو با بنزین امروزی سازگار کنید اگر بنزین با کیفیت در دسترس ندارید. و همچنین در برخی خودروها برنامه ایسوی دچار مشکل هستید و با دانلود اصلاحیه یا ریمپ اصولی این مشکل رو باید حتما برطرف کنید. در پایان از شما میخوام اگر ایرادی مد نظرتون هستش که من اشاره نکردم، فراموش کردم، که باعث ناک زدن موتور میشه، یا شما موردی داشتید و با برطرف کردن اون عیب یا ایراد ناک زدن هم برطرف شد، در قسمت کامنت ها با ما در میون بذارید. ممنونم که این ویدیو تا انتها مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه، سابسکرایب کانال فراموش نشه، این ویدیو رو برای دوستانتون هم بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.